رسول الله از هجری تو گریم محبوس این زندانم یا محرم الاسرار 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 یا احمد المختار یا سید الابرار یا احمد المختار یا سید الابرار در انبیا سردار یا الهی بهوشار در انبیا سالار یا الهی بهوشار در انبیا سردار یا الهی بهوشار از وصل تو مهجورم از مرقدی تو دور از وصل تو مهجورم یا نبی الله از مرقدی من سالک و مزدورم در قرب تو ایار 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 یا احمد المختار